توان روشیه برای ساده کردن ضرب‌های پی در پی یک عدد. سلام، من نسیم هستم و امروز توی کانالم مد وید نسیم میخوام بهتون آموزش بدم که توان چیه و چطور میتونیم اعداد تواندار رو با هم دیگه جمع یا تفریق کنیم. با من همراه باشین. درس امروز ما در مورد توان هست. من اگه یه عدد رو چند بار با خودش جمع کنم، به جای جمع میتونم از ضرب استفاده کنم. بگم این عدد مثلا 2، من 3 بار با خودش جمعش کردم، پس میگم 3 تا 2 تا. حالا اگر همین عدد رو 3 بار در خودش ضرب کنم، دیگه نمیام از ضرب استفاده کنم، پس باید براش یک عملیات جدیدی رو ما تعریف کنیم. 2 ضرب در 2 ضرب در 2، میگم این عدد 2 3 بار توی خودش ضرب شده، پس اینو به این شکل می نویسم: 2 به توان 3. به این 2 میگیم پایه و به این 3 میگیم چی؟ توان. پس ما وقتی که داریم در مورد توان صحبت میکنیم، یک پایه و یک توان داریم. هر عددی رو هر چند بار در خودش ضرب کنیم، به تعداد دفعاتی که ضرب میشه اون عدد رو به صورت توانش می نویسیم. مثلا من اینجا 3 ضرب در 3 ضرب در 3 ضرب در 3 رو دارم. ببینید 3 رو 4 بار تو خودش ضرب کردم، پس می نویسم 3 به توان 4. عدد میتونه کسری هم باشه، 1/5 ضرب در 1/5 ضرب در 1/5. پس من اینو می نویسم 1/5 3 بار در خودش ضرب شده به توان 3. نکته بسیار مهمی که اینجا وجود داره اینه که وقتی شما کسری می نویسین حتما باید دورش پرانتز بذارین. در این صورت میتونیم بگیم هم صورت هم مخرج به توان 3 رسیده. اما اگر من عددی رو به این شکل بنویسم، ببینید وقتی که دورش پرانتز نیست یعنی توان 2 فقط برای صورته. 2 به توان 2. 2 به توان 2 یعنی چی؟ یعنی 2 بار 2 رو در خودش ضرب کنم. مخرج چی؟ 3 تنهاست، پس میشه 4/3. اما اگر 2/3 کلاً به توان 2 رسیده باشه، یعنی پرانتز داشته باشه، این یعنی 2/3 ضرب در 2/3 شده و مقدارش میشه 4/9. وقتی عددی یک بار تو خودش ضرب شده، مثل اینجا که من 3 رو نوشتم، یعنی 3 به توان 1. پس تا اینجا 2 تا نکته رو یاد گرفتیم. 2 به توان 5 یعنی 5 بار عدد 2 رو توی خودش ضرب کنیم، مثل این. و عدد به توان 1 یعنی عدد 1 بار نوشته میشه. بچه عدد به توان 0 حالا هر عددی میتونه باشه، میشه 1. مثلا آ به توان 0. آ هر عددیه، اما آ عدد 0 نیست. پس آ هر عددی به جز 0 به توان 0 برسه میشه 1. 1 به توان هر عددی برسه بازم میشه 1. مثلا 1 به توان 1300 میشه چی؟ یعنی 1300 بار 1 رو تو خودش ضرب کنیم، پس مقدارش میشه 1. باشه، توی مبحث توان باز هم تاکید میکنم که به پرانتز دقت کنید. اول یه نکته بگم و بعد یک مسئله بسیار مهم رو توضیح میدم. ببینید وقتی که من عددی دارم مثل آ که به توان m رسیده و بعد دوباره این آ به توان m به توان n برسه، یعنی به این شکل بوده: آ به توان m، آ به توان m، آ به توان m. همینطوری این داره پیش میره. این n بار قراره در هم ضرب بشه، پس این میشه آ به توان، ببینید این دوتا رو انگار داریم در هم ضرب میکنیم، میشه m n. پس اگر توان 2 بار بود، یعنی یک عدد تواندار داشتیم که دوباره به توانی رسونده بودیم، کافیه این دو مقدار رو در هم ضرب کنیم.
مثل اینجا 3 به توان 2 که به توان 4 رسیده میشه 3 به توان 2 4 تا 8 تا. چطوری حساب کنم؟ ببینید اینجا اولویت با این توان بالاست. من اول این 2 به توان 4 رو باید حساب کنم. 2 به توان 4 یعنی 2 رو 4 بار باید در خودش ضرب کنم. 2 2 تا 4 تا 4 2 تا 8 تا 8 2 تا 16 تا. پس این میشه 3 به توان 16. پس ببینید اهمیت داره که من پرانتز بذارم یا پرانتز نذارم. مثلا 3 به توان 2 به توان 3. اینجا باید اول 2 رو به توان 3 برسونم که میشه 8. پس این مقدارش 3 به توان 8. اما اگر 3 به توان 2 اینجا هم توان 3 داشتم، چون پرانتز گذاشته بودم 2 3 تا 6 تا میشد 3 به توان 6. اگه همچین سوالی داشته باشم 1 به توان 1390 به اضافه 2 به توان 3 منهای 3 به توان 2 به اضافه 1390 به توان 0. این سوال باید چطوری حل کنم؟ برای جمع و تفریق قانونی که وجود داره اینه، شما باید بیاین حساب کنین دونه به دونه، بعد با هم جمع و تفریقش کنیم. 1 به توان هر عددی برسه میشه 1. 2 به توان 3 یعنی 2 رو 3 بار در خودش ضرب کنیم میشه 8. 3 به توان 2 یعنی 3 رو 2 بار تو خودش ضرب کنیم میشه 9. هر عددی به توان 0 برسه میشه 1. خب 1 به اضافه 8 میشه 9. 9 منهای 9 میشه 0. 0 به اضافه 1 میشه 1. بچه ببینید اینجا 3 به توان 2 به اضافه 5 به توان 2 به اضافه 1 به توان 2 به اضافه 0 به توان 2 رو داریم. اینجا درسته همه توان ها مثل همه، ولی ما کاری به کارش نداریم، داریم جمع میکنیم. پس دونه به دونه باید انجام بدیم. 3 به توان 2 9. 5 به توان 2 25. 1 به توان 2 1. 0 به هر توانی برسه به جز 0 میشه چی؟ میشه خودش. یعنی 0 رو 2 بار تو خودش ضرب کردیم. خب 9 به اضافه 25 میشه 34 به اضافه 1 35. بعدی 3 به توان 3 منهای 3 به توان 2 به اضافه 3 به توان 4 منهای 3 به توان 0. پایه ها همه مثل همه، اما ما کاری به کار این نداریم، ما قانون خودمون رو داریم. توی جمع و تفریق فقط مجازیم اعداد رو به توان برسونیم و بعد با هم جمع و تفریقش کنیم. 3 به توان 3 27. 3 به توان 2 9 و 3 به توان 4 میشه 81. 3 به توان 0 هم میشه چی؟ میشه 1. 27 منهای 9 میشه 18. 18 به اضافه 81 میشه 99 منهای 1. اگه این ویدیو براتون مفید بود لطفاً سابسکرایب کنید، لایک کنید و کامنت بذارید.